بسم الله الرحمن الرحیم. بازم خوش آمدید به لکچر دوم وب پروگرامینگ 1. در لکچر اول وب پروگرامینگ 1 ما سابجکت براتان معرفی کرده بودم، پریکویزیت، تولز و ای گپاره و انوایرمنت بیسیکلی برای خود ست کرده بودیم. امروز عملا در لکچر دوم سری موضوعات گپ میزنیم که ابتداء از introduction to PHP, comments in PHP, variables, concatenation operators and different conditional statements دی گپ میزنیم و بعدا انشاءالله ادامه میدیم. یک گپ دیگه که چون این یک قسمی که شما جاوا داشتین یا سی پلاس پلاس داشتین اون قسم پروگرامینگ کانسپت کلاس نیست، از این خاطر زیاد در این موارد وقت خود ضایع نمی‌کنیم که پس از سر شما وریبل بشناسین یا اپراتور بشناسین یا فرضاً کاندیشنال استیتمنت ها را مختلف حالت‌هایش ببینین. او را شما در سمسترهای پیش چندین بار خواندین. اینجا فقط با سنتکس در پی اچ پی آشنا میشیم، با یک مثال و چطور میتونیم در وب از این پروگرامینگ کانستراکتور استفاده کنیم. مهمترین گپ اینی است. از این خاطر یک مروری تستر میکنیم و کوشش میکنیم در پی اچ پی سنتکسش بفهمیم. دیگه باز انشالله شما ویدیو بار وارد میتونین و پرکتس بیازوم دید دارین. منتها در پرکتس در پی اچ پی که است سریزی پروگرامینگ کانستراکتور زیاد کنین بهتر است. خب introduction to PHP شما already میفهمین. دیروز هم در بارش گپ زده بودم. مثل در چیتان امرایتان شریک ساخته میلمستان. What is a PHP؟ PHP خودش مخفف یک recursive اکرونیم Hypertext Preprocessor است. Hypertext Processor یعنی که PHP وقتی که شما را کس میگه PHP شما گفته میتونین it is a recursive acronym of Hypertext Preprocessor یا Preprocessor Hypertext، هر یکیش گفته میتونین. چی است؟ در روز پیش کمی گپ زده بودیم که it is a widely used open source general purpose scripting language that is specially suited for web development and can be embedded into HTML. ای که یک سکریپتینگ لنگویج است. سکریپتینگ لنگویج است در کلاس پیش ما دیدیم کدام نوع سکریپتینگ لنگویج است. گفته بودیم که سرور سایت سکریپتینگ لنگویج است، معمولا برای وب دیولپمنت استفاده میشه و میتونیم در داخل فایل HTML در داخل سنتکس و کد HTML از استفاده کنیم و میتونه که HTML برای ما جنریت کنه و HTML فایل ها را باید منتین کنیم. این درباره PHP که چی است؟ قسم گفتیم یک سرور سایت سکریپتینگ لنگویج است. به خاطر از این باید در سرور رن شود که سرور ست کردن وب سرور دیروز در کلاس پیش ما گپ زده بودیم چطور میتونیم یک ورچوال لوکال سرور برای خود ست کنیم. به خاطر رن کردن فایل PHP و اسکریپت PHP ما نیاز به سرور داریم که باید رن شود. PHP یک زبانی است که مختلف دیتابیس ها را سپورت میکنه، قسمی که MySQL است، Informax است، Oracle است، Sybase است، PostgreSQL است، مختلف ODBC ها مختلف دیتابیس ها را سپورت میکنن که ما چند تایش انشالله که استفاده میکنیم. دوم گپی که PHP اوپن سورس است. اوپن سورس سافتور را شما میفهمین در آیتی تان خواندین که مختلف نوع سافتور را داریم. یکیش اوپن سورس می باشه. اوپن سورس به این معنی که فریلی اویلیبل است. شما میتونین در سورس کد از این تغییر کنین. از شما کس لایسنس نمیخواد و یک اوپن کمیونیتی و فری کمیونیتی است که هر کس دیستریبیوشن خود اینجا سابمیت کرده میتونه. قسمی که گفتیم که اوپن سورس است. You can freely avail it and download it without any license purchases or any other costs. PHP را گفته بودیم که در مختلف پلتفرم ها رن میشه، چی ویندوز پلتفرم باشه، چی لینکس باشه، یونیکس باشه، مک باشه، در هر پلتفرمی PHP رن میشه. هدف ایجا از PHP رن کردن ما، چون ما در PHP به شکل یک زبان که میشناسیم یک وب پروگرامینگ لنگویج است و وب عموما پلتفرم اندپندنت می باشه. مگر وقتی که ما PHP را ست میکنیم، یعنی قسمی که ما اینجا وب سرور را ست کردیم اینستال کردیم به خاطر ویندوز بعضی از فایل های PHP اینستالیشن PHP که میخواه این هر پلتفرم را سپورت میکنه و برای هر پلتفرم ما داریم. و قسم گفتیم برای معمولا سری هر قسم سرور
ای کمپیتیبل می باشه. ما که اینستال کردیم برش اپاچی سرور اینستال کردیم، میتونه پی اچ پی سری آی اس سرور هم ران شوه و دیگه وب سرور هم این کارا کرده میتونه. از کجا دانلود کنیم پی اچ پی رو؟ گفتیم که فری اویلیبل است در www.php.net. اگر رفتین از اونجا شما میتونین که پی اچ پی را دانلود کنین. این رنگ تغییر نمیکنه. خب مگر ما این کار نکردیم، به خاطر که اگر شما این کار میکنین با شما مجبور هستین که شما علیحده ای را دانلود کنین و علیحده از این چی کنین استفاده کنین، به خاطر از اینکه باز این چی نمیشه، به اصطلاح اپاچی سرور باز باید شما علیحده برش ست کنین و دیتابیس سرور را شما علیحده ست کنین، پی اچ پی را شما علیحده اینستال کنین. از خاطر از اینکه از این جنجال خلاص شویم ما یک پکیج سافتور اینستال کردیم و هم سرور اینستال میکنیم که هم پی اچ پی را اینستال میکنه، ما دیده بودیم دیروز، و هم دیگه ریکوایرمنتی که ما نیاز داریم تا که کورس پیش ببریم. و دیگه میفهمیم که پی اچ پی is really easy نشش انشالله ما در کلاس آینده میبینیم. وقتی که ما از یک کد پی اچ پی استفاده میکنیم در از این بلاک پی اچ پی استفاده میکنیم. دیروز یک مثال سادهش دیده بودیم به این شکل که ما یک چیز پرینت میکنیم، هر کد سنتکس پی اچ پی که بود در این بلاک پی اچ پی باید باشه، داخل از این باشه. و قسمی گفته بودیم که پی اچ پی کد که می باشه در سرور رن میشه و برای کلاینت بر یوزر فقط یک HTML فایل جنریت میکنه و روان میکنه. قسمی که شما میبینین این یک فایلی است که ما در کد پی اچ پی را نوشته میکنیم. این بلاک پی اچ پی را شما ایده میتونین ایکو استیتمنت، پرینت استیتمنت، ایکو استیتمنت، این فایل در داخل سرور می باشه. وقتی که این فایل رن میشه این جنریت میکنه، این کد پی اچ پی که رن میشه در سرور یک کد HTML جنریت میکنه به این شکل. قسمی که اینجا هلو گفتیم، هلو در بادی HTML به شکل HTML میاد. بعدن بریک لاین گفتیم، بریک لاین میاد. بعدن بی تگ گرفتیم به خاطر بولد و در داخلش نوشته کردیم I'm here، این به شکل بولد میاد و برای کلاینت این HTML فایل روان میشه که کلاینت نمیفهمه که HTMل فایل یا براوزر نمیفهمه HTML فایل از چی جنریت شده، آیا فیکس بوده نبوده و کدام پی اچ پی کد بود که فایل جنریت کرده. از این باز خبر نداریم که چی سکیوریتی کد ما و در سکیوریتی وب اپ ما، در سکیوریتی وب سایت ما به نهایت مهم ده پسی که کد پی اچ پی برای براوزر معلوم نمیشه، برای کلاینت معلوم نمیشه، او فقط HTML را به دست میاره که او کد پی اچ پی را جنریت میکنه، تولید میکنه. خب به همین ترتیب قسمی که گفتیم وقتی که شروع میکنیم شما یا وامپ سرور اینستال میکنین اگر در ویندوز پلتفرم هستین یا مپ سرور، از اینجا شما گرفته میتونین وامپ. با کسایی که وامپ دانلود کرده نمیتونست اگر در این لینک برن این فایل ما برایتان شریک ساختیم از این گرفته میتونین. کسایی که مپ میخواد دانلود کنه برای مک سیستم ها، اپل ما لپتاپ ها از این استفاده کنن. اینستالیشنش در ویدیو پیش کردیم، اگر کس بعد مشکل داره به اون مراجعه کنه. خب این یک کمی درباره پی اچ پی اینترودکشن دیگه ما کل کارهای ما عملا میکنیم. قسمی که ما گفته بودیم وقتی که میخوایم یک پراجکت پی اچ پی را شروع کنیم یا در پی اچ پی کار کنیم اول باید ما سرور خود رن کنیم. میبینیم که ما تالی وب سرور خود اپ نکردیم. از اینجا ما آمده وامپ سرور که دیروز ما اینستال کرده بودیم این را استارت میکنیم، یس میکنم. از اینجا شما ایده میتونین قسمی گفته بودم در سه شکل می، اول سرخ که هیچ سرویس رنینگ نباشه، بعدن که وقتی که سرویس های زیران میشه از سرخی تبدیل میشه میبریم در حالت none of three services running، آره در حالت یک سرویس رن میشه وقتی که زرد میشه و وقتی که سبز میشه کل سرویس های ازی باز رنینگ میباشه و ما ادامه داده میتونیم. مثل که در شکل شما میتونیم all services running it means we are good to go. The web server, the PHP and the MySQL all services are running and I can work. خب وقتی که وام سرور خود اپ کردیم او پروژکت جور نکردین بار اولتان از در ویدیو پیش مکرده بودم، حالی بازم یک تکرار میکنم شما باید کجا برین پروژکت های پیچ پی را که میکنیم در روت دایرکتری سرور ما باید باشن، جایی که وام سرور خود انستال کردیم. او را ما در سی درایو انستال کردیم با نام وامپ. اینجا ببینین وامپ 64 وامپ که است یک ورژن کونش است، دور انستال کردیم. حالی که ما رن کردیم ای که است
WAMP64 است کی دایرکتریش است. داخلش اگر بیایم با نام www یک روت دایرکتری داره. اگر کسی از بجای وامپ زامپ انستال کردن و باز وقتی که در دایرکتری ایجا از بجای وامپ باز در دایرکتری زامپ میاین XAMPP زامپ به این شکل می باشه. در کلاس پیش ما درباره ازی گپ زده بودم که شما میتونین یا وامپ انتخاب کنین یا زامپ انتخاب کنین. با کسایی که وامپ انستالیشن مشکل داره یا نمیتونن کنفیگر کنن و زامپ انستال کنن کدام اشکالی نیست. زامپ که انستال کردین و در سی درایو میین باز از بجای وامپ در زامپ میرین و اگر وامپ انستال کردین اینجا میاین. خب در حالت وامپ اینجا روت دایرکتری ما به نام www است. اینجا میایم به خاطر پروژه جور کردن و پروژه مینتین کردن. و در حالت زامپ کسی که زامپ انستال کرده باز در داخلش روت دایرکتری از بجای www به نام htdocs می باشه. روت دایرکتری ازی به نام htdocs یا hddocs است. حالا مطمئن نیستم hddocs از بخیریم با این قسم یک فولدر می باشه. مطلب کارهایی که ما اینجا در www میکنم شما اونجا در hddocs فولدر میکنین. اینجا ما چی کار میتونیم وقتی که ما یک فولدر میسازیم در اصل ما در PHP یک پروژه میسازیم. یعنی فولدرایی که شما میبینین کلش پروژه های PHP هستن که ما سرش کار میکنیم. اینجا بار اول که شما میاین اینی فایل ها بای دیفالت اینجا می باشه از بجای ازی اینی فایل هایی که سلکت کردیم 3-4 فایل ها می باشن که شما باید دست نگیرین. خوب است بخاطر که یا فایل های وامپ سرور ما هستن. وقتی که ما وامپ سرور رن میکنیم ما طریقش براتون گفته بودم از اینجا شما میاین در لوکال هاست نوشته میکنیم و بعدا اگر پورت نمبرش تغییر دادین شما همون پورت منشن میکنین. اگر ندادین تغییر با شما همه قدر نوشته کنین انتر بزنین هم کفایت میکنه. چون حالا ما پورت نمبرش تغییر دادیم پورت نمبر که من نوشته کنم اینی فایل میاد هوم پیج آف د سرور کی است. اینی آیکن که میاد این پیج میاد این کل چیزا که میاد این از به خاطر که وقتی که شما بار اول جمعین بازی از این 3-4 فایل جمعی باشن از این میاد و یک ایندکس پیج. خود اینی پیج که شما میبینین اینی ایندکس پیج است. اگر شما این دیلیت کردین بازی پیج براتون نمیاد. اینی آیکن که اینجا بالا میبینین اینی آیکن است که براتون میاد. از این خاطر باید دست نزنین. فقط شما اینجا کاری که میکنین یک رایت کلیک میکنین نیو و یک نیو فولدر میسازین. فرضاً ما برایش یک نام میتونم که my new php project انتر بزنین. حالا اگر شما بیاین در اینجا در بخش your projects این صفحه تان رفرش کنین اینجا ببینین my new php project آمد. وقتی که میخواین پروژکت اکسس کنین اگر پورت نمبر تغییر نداده باشین دایرکتلی که سر ازی کلیک میکنین همین کار میکنه باز میشه. مگم چون ما پورت نمبر تغییر دادیم ما مجبور هستم چی کنم بعد ازی یک سلش اپرتم و بعدا نام پروژکت خود نوشته کنم که نام پروژکت ما بود my new php project اندر انتر. حالی چون فولدر خالی است را ببینین خالی میایه هیچ چیز دی نمیایه. حالا اگر فرضاً میایم احیانا در اینجا یک وب پیج جور میکنم پیج PHP را جور میکنم باز اینجا ما او را میبینیم. اینجا فرضاً ما گفته بودم طریقه آسانش که من بیایم یک تکست فایل بگیرم و برای یک نام بدم. فرضاً من نوشته میکنم هوم پیج و اکستنشنش چی باشه .php باشه به خاطر که ما حالا در سرور در روت دایرکتری سرور هستیم و اینجا ما PHP فایل ها را جور میکنیم. اگه HTML هم بود HTML هم رن میشه منتها باز HTML خب ما از هر جای رن کرده میتونیم. اینجا در اینجا ما فایل های PHP باید باشن. حالا اگه فرضاً ما اینجا ایرا می قسم میمانم یا ایدیت میکنیم. خب دیگه از نوتپد استفاده نمی کنیم. سابلایم تکست شما کلتان بلد هستین. روز پیش یک مثال ساده نوتپد گرفته بودم. اینجا ما سنتکس HTML میمانم و فرضاً اینجا در بادیش یک H3 تگ میمانم و اینجا میگم که فرضاً working on PHP سیو میکنم و از اینجا اگر شما بیاین این پروژکت تان ریفرش کنین ببینین با نام home.php یک چیزی که ساخته بودم و اینجا معلوم میشه. حالا اگر سریزی ما کلیک میکنم ببینین که این پیج باز میشه. مگم وقتی که من میایم دایرکتلی با پروژکت فرضاً نامش چی بود که my new
PHP project و انتر میزنم. کدام پیج باز نمیشه. در داخل فولدر میریم و لیست فایلایی که در او پیج وجود داره او را برای ما نشان میده و این خوب گپ نیست که یک آدم در داخل دایرکتری ما ببینه که کدام فایل وجود داره. فرضاً 1 2 3 4 5 ایمیج فایل ویدیو هر قسم فایل که حالی باشه در این فولدر ما اینجا ما دیدار میتونیم با شکل لیست. حالی چون یک هوم فایل است یک هوم. بعد از این ما میایم سر کلیک میکنیم این باز میشه. this is not a good practice. ما که به دومین خود میایم به پروژکت خود میایم اتوماتیکلی باید این فایل اول ما باز شود. به خاطر از این ما چی کردم میتونیم فقط بسیار آسان نام از این فایل تغییر میدیم. اگر ما نام از این را index.php بانم از بجای home.php وقتی که ما به این پروژکت خود میایم my new php project و انتر میزنم ببینین از بجای از اینکه لیست آف فایلز برای ما بیاره او دایرکتری رو برای ما اینجا در براوزر لیست کنه اتوماتیکلی فایل باز میشه. به خاطر که PHP میفهمه که در داخل پروژکت پیج اولی که باید رن شوه نامش باید ایندکس باشه. اگر این وقتی که در داخل این پروژکت میآید در داخل پروژکت اولا این میپاله ایندکس به نام ایندکس یک فایل میپاله index.html باشه index.php باشه. اگر یافت او را لود میکنه قسمی که ایجا اتوماتیکلی برای ما لود کرد. اگر نیافت باز او نمیفهمه که چی کار کنه. هر فایل دیگه که باشه او را نمیشناسه. باز کل فایل ها را برای ما لیست میکنه قسمی که پیش کرده بود. میگه من نمیشناسم کدام فایل PHP است از کجا باید شروع کنم. حالی برای ما انتخاب که کدام فایل باید شروع کنم. باز ما انتخاب میکنیم. از این خاطر یک فایل ما در پروژکت PHP ما به نام index باشه خوب است که این starting of the project indicate میکنه. اتوماتیکلی سرور همین فایل پیک میکنه و برای ما دیسپلی میکنه. بعد از این باز ما لینک و رفرنس به دیگه فایل ها و دیگه شما طریقه وبسایت میفهمین که منیو داشته باشیم نویگیشن بعدا برای هر لینک یک لینک میکنیم با مو فایل مربوطه ما را میبره. خب این ابتداً چطور میتونیم که یک پروژکت PHP را پس از سر جور کنیم. دیروز هم کرده بودیم. دیگه ما یک پروژکت به خاطر کلاس داریم. اگر ما بیایم این را بسته میکنم فرضاً این پروژکت را دلیت میکنم به خاطر که دیروز ما یک پروژکت یا جور کرده بودیم به نام آنلاین لکچر و در اینجا این از دیگه کلاس بود object oriented PHP با کدام نام کلاس بود I forgot it. خب خیر است. برنامه که بود مجبور هستیم پس از سر جور کنیم. اینجا پس از سر ما یک نیو پروژکت جور میکنم به خاطر که پروژکت ما دیلیت کردم. یپ از سر باید جور کنیم نیست. پس از سر ما یک فولدر جور میکنم و برای من نوشته میکنم که آنلاین وب 1 کلاس. دیگه کل کارهای ما را در داخل همین پروژکت انجام میدیم. خب یک نو PHP فایل جور میکنم با نام index.php و این را باز میکنیم. سنتکس HTML نوشته میکنیم و از اینجا آمده ادامه میدیم. خب گفته بودیم اگر بخوایم که کد PHP را در یک فایل PHP نوشته کنیم یک فایل PHP شد باز ما مستقیما در داخل ایندکس پیج نوشته نمی کنیم در داخل کد HTML نوشته نمی کنیم. ما اولا چی میکنیم بلاک PHP را میسازیم که با بلاک PHP که در داخل فایل PHP شناسایی میشه از این سنتکس شناسایی میشه. این را ما یک بلاک PHP میگیم. این less than bracket question mark PHP و بعدا ای را بسته میکنیم. سرور که میشناسه که کدام جای فایل در سرور رن کنیم و کدام جایش به اصطلاح نورمال HTML است که او در سرور رن نمیشه از این میشناسه. وقتی که سرور این PHP را میبینه او میفهمه که داخل از این هر چقدر که است کلش کد PHP است و بیرون از این قسم بلاک ها کد HTML ما فرضاً ما یک نورمال H3 تگ H2 تگ نوشته میکنم. اینجا نوشته میکنم که PHP is cool. اگر را سیو کنیم شما بیاین و از اینجا پس از سر میشیم رفرش میکنیم ببینیم آل کلاس ما که است آنلاین وب 1 کلاس است. ما این پروژکت لود میکنم
آنلاین وب 1 کلاس سپلش باید دقیق باشه اگر نه کار نمیکنه چون اونجا ما ایندکس فایل جور کردیم فایدهش ببینید من که انتر میزنم اتوماتیکلی اون پیج لود میشه اگر در این پروژکت به نام ایندکسی فایل نمی بود بازی لود نمیشه خب حالا اگر در داخل پی اچ پی ما یک کار میکنم شما ببینید ما اینجا نوشته میکنم که ایکو ویلکم تو پی اچ پی ایکو برای چی استفاده میشه دیروز دیده بودیم اگر میخوایم یک چیز پرینت کنیم در اسکرین روان کنیم از ایکو استفاده میکنیم سیو میکنیم میره و حالا اگر من ریفرش کنم ببینین ویلکم تو پی اچ پی میایم خب اگر در سورس کد از این پیج بریم رایت کلیک ویو سورس کد شما ببینید اینجا شما هیچ پی اچ پی را دیده نمیتونید بلاک پی اچ پی دیده نمیتونید ایکو نیست اگر دیگه کدام کد پی اچ پی را نوشته کرده باشین دیده نمیتونید به خاطر که من براتون گفتم وقتی که کد پی اچ پی باشه او در سرور رن میشه و اینجا برای کلاینت فقط HTML فارمشه که جنریت شده او روان میشه این را ما در بلاک پی اچ پی گرفته در استیتمنت ایکو گرفتیم به این شکل و بدون از این شما ببینین کل چیزا در شکل عادیش اینجا براتون نشان میده HTML head title body h2 tag مگم این تنها یک چیزی است که PHP بلاک و ایکوی سنتکس اینجا براتون نشان نمیده این همون گپی که ما گفتم که PHP در سرور رن میشه و HTML که از او کد جنریت میشه او HTML برای ما روان میکنه تا که در براوزر اینجا کلاینت وقتی که کد میبینه و چیزا رو میبینه این نمیفهمه کی از کجا آمده است چطور جنریت شده است کدام کدی را جنریت کرده است یک قسم هر لاجیک و هر کد اسکریپت PHP که بوده یک استیتمنت سیمپل است به این طریقه شما این را دیده میتونید خب نظر به می سلاید و نظر به می موضوع خود پیش میریم تا کدام تاپیک نمانه اولین موضوع کامنت چطور میتونیم در پیش پی کامنت هم میفهمیم وقتی که نمیخوایم که یک استیتمنت و یک کد رن شوه منتها در کد باشه نمیخوایم او را دیلیت کنیم بعدن به درد ما میخوره یا به خاطر تشریح یک لاین تشریح یک کد ما یک کامنت میگیریم که نمیخوایم او رن شوه ما از کامنت استفاده میکنیم در پی اچ پی که کامنت میگیریم دیگه لنگویج ها بسیار ساده است دبل بک اسلش میمانیم بعد از هر چیزی که ما در یک لاین نوشته میکنیم او رن نمیشه فرضاً من نوشته میکنم که just started coding PHP به همین ترتیب این لاینه که من هر قدر ادامه میتم در یک لاین هر چیزی که نوشته میکنم این رن نمیشه این هیچ کامپایل نمیشه این مکملا ایگنور میشه این را شما ببینین هیچ کدام تاثیر بالای این نداره و اگر فرضاً چند لاین کامنت هم میخواستیم بگیریم فرضاً اینجا ما یک چیز نوشته کردیم که یک پاراگراف است یا یک چند لاین کد است this is a multi line comment ببینید ما ایره نوشته کردم اگر می قسم بانم پی اچ پی ایره نمیشناسه ای فکر میکنه کدام کیورد است کدام وریبل است کدام سنتکس است ببینید ما که ایره سیو میکنم ریفرش میکنم ایرر میاد this شناخت به خاطر که this has a meaning شما object oriented خواندین this is a reference to some object مگم is نشناخت یا را نشناخت از خاطر ازی میگه که what is شناسایی نشد ما اگر میخوایم که هیچ رن نشه باز یک طریقش خوی است که ما سینگل لاین کامنت بگیرم ما کنترل بک اسلش میزنم هر چقدر سلکشن که دارم اینجا در سبلایم کار است این مربوط ادیتر است منتها اگر ادیتر استفاده نمیکنین باز منولی باید که دبل بک اسلش نوشته کنین و اگر در سبلایم هستین کنترل بک اسلش که یک بار میزنین کامنت میشه دیگه بار که میزنین کامنت نمیشه یک طریقشی است و یک طریقشی است که ما مولتی لاین کامنت میخوایم بگیریم بک اسلش استاتیک میزنیم پایین از این هر چیزی که می او در احاطه و در بادی کامنت حساب میشه تا که می کامنت پس بسته کنم بسته که میکنیم استاتیک بک اسلش حالا چی شد کلش چند لاین کامنت شد در داخل ای بک اسلش استاتیک و استاتیک بک اسلش هر چقدر لاینی که ما میگیرم و کلشان در کامنت حساب میشن مولتی لاین کامنت میره ما میگیم خب فرضاً حالا اگر من نمیخوایم میره دیلیت کنم مگم به همین ترتیب نمیخوایم که رن شوه میره کامنت میکنم save and refresh این مکملا ایگنور میشه و رن نمیشه this is comments in PHP
دوم موضوع وریبلز. دیروز هم یک کمی گپ زده بودیم در PHP که میخوایم وریبلز بسازیم، بسیار به شکل آسانش میشه که ما فقط دلار ساین میمانیم و نام وریبل نوشته میکنیم درست و نام وریبل به همو کنونشنی که شما در سی پلاس پلاس و جاوا یاد گرفتین همین فالو میشه. یک کانیم اکسپشن است که یک چند تا کرکترهای دیگه هم سپورت میکنه but you can just ignore it. مطلب نیمین کنونشن وریبل یاد دارین که در شروعش یک دوسیه نباشه، در بین نام وریبل فاصله نباشه، کدام کیورد نام وریبل بوده نمیتونه، به همین ترتیب شروع نام وریبل تنها از الفبت و اندرسکور بوده میتونه. این قسمی کل نام کنونشن که دیگر هم یه جا خوانده اینجا عملی میشه. فقط طریقه دکلریشنش قسمی است که وقتی که شما دکلر میکنین دلار ساین میمانین بعدا نام وریبل. فرضاً ما یک نام وریبل میمانم که نیم میخوایم در یک نام ذخیره کنیم. ما دوم گپ در PHP وقتی که وریبل ضرور بود که اینیشالایز میکنین همون وقت دکلر کنین. اگر نه به درد نمیخوره که مطلب ما دکلر کنم و باز در یک جای سی استفاده میکنم. ما میتونیم که در همین وقت که دکلر کنیم در همین وقت اینیشالایز کنیم. فرضاً ما میخوایم که در یک نام ذخیره کنم علی. به این ترتیب ما میتونیم که وریبل دکلریشن اینیشالایزیشن در PHP انجام بدیم. این نام وریبل ما شد و این ولیوش شد و از این ولیو فیصله میشه در PHP که این وریبل کدام تایپ وریبل باشه. string وریبل باشه، انتیجر باشه، فلوت باشه، کاراکتر باشه، بولیان باشه. هر دیتا تایپی که هر تایپ ولیو که با یک وریبل اساین میکنین این اتوماتیکلی همون تایپ دیتا تایپ میگیره. پری دیفایند ما ایرا نمیکنیم PHP سی پلاس پلاس یا جاوا که انتیجر دیفاین کنیم بعدا انتیجر ولیو بدیم. این از ولیو خود میبینه هر ولیوی که بود همون تایپ ای از خود میکنه، همون تایپ در رن تایم از خود میگیره. فرضاً دیگه وریبل میگیرین دلار آف ایج مساوی میشه به 20. حالا یک انتیجر وریبل شد. فرضاً من نوشته میکنم دلار آف ویت مساوی میشه فرضاً یک نفر 45.5 کیلو است. یک فلوت وریبل میشه. فرضاً من نوشته میکنم دلار آف marital status m status is equal to یا به یک قسم نوشته میکنم که is married is equal to false. این چی شد؟ یک بولیان تایپ وریبل شد. به خاطر که true false که میگیره و یک بولیان تایپ است. یا ما میگویمش که true yes he is married. به این ترتیب هر تایپ ولیو که با یک دلار آف وریبل پاس میکنیم این همون تایپ وریبل میشه. اینتیجر وریبل شد، این فلوت شد و یم بولیان شد، یک استرینگ وریبل شد. میتونین کاراکتر بگیرین. فرضاً میگم که یک آدم یک گرید داره، grade is equal to a grade یک کاراکتر وریبل شد. این دکلریشن اینیشالایزیشن وریبل است. خب فرضاً اگر میخوایم از این وریبل ولیو بگیریم، این خب ولیو اساین کردن بود با وریبل، بسیار با آسانی میتونیم بکنیم که میخوایم فرضاً دیسپلی کنم ولیو نیم. چطور کردم؟ میتونم که ما ایکو کنم و یا پرینت کنم. ایکو رو شما دیدین در PHP شما از پرینت هم استفاده کرده میتونید. همین کار میکنه. پرینت یک متد است و یک کیورد هم است. مطلب به شکل کیورد اگر استفاده میکنید من نوشته میکنم که های سیو ریفرش. اینجا ببینین برای ما میگه که های. مگم ما کدام لاین بریک و چیزا نه انداختیم، از این خاطری دایرکتلی های برای ما میگه. و در کلاس پیش فکر کنم براتون گفته بودم که اگر بخوایم میتونیم که ما چی کنیم از تگای HTML در داخل PHP استفاده کنیم. اگر فکرتان باشه ما PHP بلاک از اینجا شروع کردیم تا اینجا مکمل PHP است. در داخلش میخوایم که فرضاً یک تگ HTML استفاده کنم. باز او تگ HTML ما در شکل string در پرینت یا ایکو استیتمنت میگیرم. یعنی چی؟ یعنی ما میگم که پیش از این که این های پرینت شوه اول باید برای ما یک بریک لاین پرینت شوه. ما یا پرینت میگم یا ایکو میگم که چی؟ یک BR تگ باید پرینت شوه. semicolon terminates the statement. ریفرش میکنم ببینین اول ای بیار رن میشه. بیار که رن میشه برای ما لاین بریک میکنه، بعدا پرینت چی میکنه؟ های پرینت میکنه. اگر شما در سورس کودش برین اینجا ببینین قسمی گفتم هیچ سینتکس PHP و هیچ چیز یا کد اینجا برای شما نشان داده نمیشه. فقط شما چی را میبینین از PHP welcome to PHP که بار اول ما اینجا ایکو کردیم
بعدن کل کارا انجام میشه مگم اوجا برای کلاینت ران نمیشه ایده سرور ران میشه و موجه ذخیره میشه بعدن ایکو ران میشه اینجا فقط بیار ای شما میبینید بعدن پرینت های که میشه شما فتنا های میبینید اینجا نمیبینید که یا پرینت است یا بیار است یا ایکو است یا کدام وریبل است به این ترتیب. خب قسم گفتم پرینت که ما یک به طریق ایکو میکنیم ایکو یک کیورد است یک به طریق پرینت که پرینت به شکل یک قسم یک کیورد هم استفاده کرده میتونیم که بگوییم و پرینت به شکل یک متد هم استفاده کرده میتونیم که فرضاً به شکل پرینت خودش یک متد پیش بیاست که ما میتونیم بگوییم که هده سیو میکنم و ایره من ریفرش میکنم ببینین همون کار انجام میشه به این سه شکل ما میتونم که چی را بگیرم یک پرینت استیتمنت بگیرم بازی ما میتونیم که از اسکیپ سیکونس هم استفاده کنیم فرضاً لیت می ترای اگر ما بک سلش ان نوشته میکنم و ایره رن میکنم then it is not working let me see خب بک سلش ان شاید به خاطر از این کار نمیکنه اینجا که وقتی که ما یک بک سلش ای میزنیم باز اسلش که است این را ایگنور میکنه خب سنتکس از این را چک میکنیم که چطور اینجا بک سلش این پرتیم فرضاً let me try it here no it's not working خب اسکیپ سیکونس ها را بعدا میبینیم با اینجا ما میتونیم استفاده کنیم مگر معمولا در وب ما از اسکیپ سیکونس استفاده نمیکنیم به خاطر که تگ پی اچ پی که است او کار برای ما انجام میده فرضاً اگر میجا ما بخوایم که یک تگ پی اچ پی را استفاده کنم باز به این ترتیب در داخل استرینگ بیار نوشته میکنم از بک سلش ان که دی زیاد افیشنت است خب این گپ پرینتینگ ما بود گفتیم که چطور میتونیم که یک ولیو وریبل پرینت کنیم یا پرینت میکنیم یا ایکو میکنیم فرضاً ما میخوایم که ایکو کنم که هر دویش کار میکنه پرینتینگ میکنه معمولا زیاد استفاده میشه ایکو در پی اچ پی نام یک وریبل ما برش میگم فرضاً دلار آف نیم وقتی که وریبل استفاده میکنیم و ولیوش میخوایم اکسس کنیم با دلار ساین نام وریبل حتمی است مطلب قسمی که دیکلیر کردیم سیو میکنم میره شما ببینید رفرش میکنم هر نامی که ما ذخیره کردیم امور برای ما اینجا آوتپوت میده علی با همین شکل دیگه ولیوش فرضاً اگر میخوایم اکسس کنم ایجش فرضاً ما اینجا ایکو میکنم و میگم که دلار آف ایج باید برای ما پرینت شود سیو و ریفرش ایجش 20 است این ما در دو لاین گرفتم اگر بخوایم که در یک لاین بگیرم و کنکاتینیت کنم در پی اچ پی که کنکاتینیشن میکنیم از دات اپریتر استفاده میکنیم وقتی که دات در string استفاده میشه it means to concatenate two strings درست است فرضاً ما دات نوشته کردم حالا میگم که دلار آف ایج مطلب اول ولیوی نام بریم پرینت کو بعدن ولیوی ایج این را سیو میکنم و ریفرش میکنم همون آوتپوت برای ما میده دات چی میکنه تو استرینگ یک جای میکنه پالو دا پالو میاره خب حالا میگم که فرضاً من نوشته کنم که عمر علی 20 است با چطور کرده میدانم فرضاً من میگم که اول نام علی بیاید که علی باز بیاید که فرضاً از این قسم یک چیز میخوایم جور کنم که علی از فرضاً بگوید که 20 باز بگوید که years old علی را ما از نام وریبل میگیریم از این وریبل و 20 ما از این وریبل میگیریم این دیگهش فیکس string است as و years old این جمله را که ما میخوایم جور کنم با چه شکل با این وریبل جور کرده میتونم که اول نام بیاید علی بعدن کانکاتینیت شود as و پیش از از یک کم اسپیس بیاید که بعد از نام این باشه بعد از یک اسپیس بیاید بعدن باز کانکاتینیت شود مطلب اول نام علی بازی استرینگ باز کانکاتینیت میشه چیزی که در دلار آف ایج وریبل است وقتی که ما یک اینتیجر وریبل در سنتکس استفاده میکنیم ایج یک اینتیجر وریبل است فکرتان اگه باشه باز این به شکل استرینگ بیهیو میکنه به خاطر که اینجا در بین یک استرینگ استیتمنت می استفاده کردیم و بعدن دات مطلب کانکاتینیت میکنیم همراه ازی چی years old save and now if you refresh it چی میگه علی is 20 years old میره میگیم concatenation in PHP دیگه ټاپک ما
variables and comments دیدیم concatenation دیدیم operators in PHP اپراتورها شما میفهمین همو اپراتورهایی که شما در سی و در جاوا یاد گرفتین exactly اینجا موجود دارن اینو تا شما با خود ببینین همین چیزایی که گفتم با یک کمی تشریحش است بخوانین بسیار انگلیش ساده است variable name naming convention equal گپار اینجا گفتیم concatenation هم دیدیم PHP operators کسی می گفتم در دیگه پروگرامینگ لنگویج که شما اپراتورها را یاد گرفتین اینجا هم همو کار شما کرده میتونین به همو شکل categories of operators arithmetic operator داریم assignment داریم comparison داریم logical داریم equal operator در PHP به همین شکل استفاده میشه اینجا مثالش و اینجا ریزلتش خوبی خواد بود که شما ایرا قسمی که وریبل در PHP گرفته میتونین اوتپوت گرفته میتونین و اپراتورها را شما بلد هستین شما یک بار چی کنین با خودتان اکثر یارا پرکتیس کنین دیگه لنگویج ها خواندین فقط یه PHP سنتکسش باید شما پرکتیس کنین that's it وی هم اسایمنت اپراتور که ما کمپاوند اسایمنت اپراتور برش میگیم comparison operator less than greater than equal to که ریزلت در شکل بولین برای ما ریترن میکنه و هم لاجیکل اپراتور که معمولا با مختلف بولین ویلیو معیار استفاده میکنیم یا در کنترل استیتمنت ها استفاده میکنیم خب یک چند مثالش میگرم دیگه با شما میمانم که تا شما پرکتیس کنین خودتان فرضاً ما از یک دو اپراتورهای ارتمتیک میبینیم و یک چند اپراتورهای اینکریمنت و کمپریزن هم میبینیم فرضاً این جگه ما بیایم بگویم که ما یک وریبل دارم فرضاً dollar of subject 1 marks subject 1 is equal to فرضاً نمرات مضمون اول 50 است فرضاً dollar of subject 2 دو مضمون 60 با می ترتیب subject 3 فرضاً 59 این مضمون گرفتم حالا میخوایم که مجموعه از زیرا بکشم چطور کرده میتونیم که ما بگویم که dollar of total is equal to dollar of subject 1 ای باید subject 3 باشه پلس یک ارتمتیک اپراتور است که دو اینتیجر یا نمبر جمع میکنه فلوت و یا دبل subject 2 پلس subject 3 خب اینجا شما ببینید وقتی که ما دلار استفاده میکنم then it's fine مگر وقتی که دلار استفاده نمیکنم بازی با شکل وریبل شناخته نمیشه با شکل کیورد شناخته میشه و یک کیورد نیست ما باید بگویم که it is a variable صحیح شد and now I can say that result ما در total آمد so I'll echo it out echo میکنم در یک فرمت وب میره اکو میکنم فرضاً میگم که اول یک بولد تکست بیاید بولد که ما یک تکست میکنیم از بی تگ استفاده ما براتون گفته بودم هر تگ HTML ما در داخل PHP استفاده کرده میتونیم منتها چی باید کنیم در ایکو یا پرنت استیتمنت باید دو تگ بگیریم و تگ خودش در بین استرینگ باشه خب چی را میخوایم بول کنم ما اینجا میخوایم بول کنم که total marks مساوی میشن با باز کانکتینیت میکنم چرا چیزی که در دلار آف توتال وجود داره سیف میکنیم و اگر بیایم این پیج خود ریفرش کنیم به این ترتیب باز هم در یک لاین آمد اینجا ما میگم پیش ازی که این تکست بول برای من نشان بدن یک بیار تگ اول رن شوه بعدن این تکست بول کنیم حالا اگر من ریفرش میکنم شما ببینین به این شکل برای ما میاد صحیح است و می ترتیب هر اپراتور ارتمتیک دیگه را شما استفاده کرده میتونید اینکریمنتال اپراتور را شما خواندین پلاس پلاس و ماینس ماینس فرضاً اینجا سابجکت است ولیوش چند است 50 اگر من را پرینت میکنم یک ایکو استیتمنت میگیرم و در داخلش اول میخوایم که یک بریک لاین باشه بیار میرا میفهمین HTML که سنسیتیو نیست بیار کالان باشه خرد باشه مشکلی نیست و بعدا میخوام که برای ما بگوید که subject 1 is equal to ما کانکتینیت میکنم چیزی که در dollar of subject 1 وجود داره ببینین ولیوش چند است 50 حالا اگر میگم که subject 1 پلس پلس
چی فکر میکنین ولیو چی خواد بود؟ 50. گرچه ما پلاس پلاس کردم، چرا؟ به خاطر که اینکریمنت و دیکریمنت آپریتر دو شکل داره، پریفیکس اینکریمنت این دیکریمنت و پست فیکس اینکریمنت این دیکریمنت. ایرا ما چی میگیم؟ ایرا ما میگیم پست فیکس، پست اینکریمنت این دیکریمنت، یا پست فیکس، نام کنم پست فیکس یا پست فیکس اینکریمنت. و ای چی میشه؟ در پست فیکس اینکریمنت اول ولیو برای ما استفاده میشه که در استیتمنت ما استفاده کردیم پرینت کردیم، بعد از اون ولیو اضافه میشه. یعنی که اگر بعد از این ما ایکو میکنم بدون از اینکه ما اضافه کنم، اگر همین استیتمنت ببینید ما کپی میکنم و پیست میکنم بدون پلاس پلاس، ولیو نو سابجکت وان چی خواهد بود؟ 51. گرچه ما اینجا 51 ساخته بودم، اینجا اضافه کردیم، مگم چون که پست فیکس اینکریمنت است اول ولیو استفاده میشه که برای ما پرینت میکنه ولیو اصلی 50، بعد از او اضافه میشه. بعد از اینکه استیتمنت بعد از سیمیکولن ترمینیت شوه، اگر بعد از این هر جایی که باز ما سابجکت وان استفاده میکنیم ولیو نوش که اضافه شده و 51 از او استفاده میکنیم. اگر فرضاً بخوایم که در امیجا اول اضافه شوه پیش از اینکه استفاده شوه، باز ما ایرا پریفیکس گرفته میتونیم. پلاس پلاس دلار اف سابجکت وان اگر بگیرم اولی در این وریبل سابجکت وان یک اضافه میکنه که 50 در این مرحله به 51 تبدیل میشه، بعد از او استفاده میشه که استیتمنت اول برای ما پرینت کنه. ایرا ما سیو میکنم، هر تغییری که میارین فایل باید سیو کنین، کنترل اس یا سیو بزنین از فایل منیو تا که تغییرات در مو فایلی که در سرور ماندیم در اینجا تغییرات بیایه. بعد از او که ما این پیج خود ریلود میکنیم و تغییرات از سر ببینین عالی چی شد 51 و بعدا هر جایی که استفاده میکنیم 51. با می ترتیب ماینس ماینس هم استفاده کرده میتونیم، پریفیکس و پست فیکس. خب ایرا شما خواندین در سی پلاس پلاس و در جاوا در اینجا، فقط سنتکس در پیش بیاد بگیرین. این ارثمتیک آپریتر را با می ترتیب کمپریزن آپریتر را ما استفاده کرده میتونیم. فرضاً ما میگم که ببینم که آیا 50 کلان از 56 60 است یا نیست. اگر ما همه قسمی را میکنم کدام ریزلت نمیتم، اگر ما ریزلتش ایکو میکنم ببینیم که چی میگه بریم. خب اینجا چیزی نمیگه، مگر ما میتونم که اینجا یک کار رو باید کنم که ریزلت از این ما در یک وریبل پرتم. فرضاً من نوشته میکنم که دلار آف result res is equal to 50 greater than 51 و بعد از این ما میتونم بگویم که echo dollar of result. حالا چیزی برای ما نشان نمیده. اگر در پیج سورس بریم اینجا ما چیزا نمیبینیم. خب این شاید به خاطر ازی باشه که در اکثر لنگویج ها یک قسم یک چی که باشه کندیشن او چی میشه مپ میشه به 01 و ایگا پا و او دیفالت ولیوش نشان نمیده. خب فرضاً اگر ما یک کار میکنم که در این وریبل true را میمانم که ما یک بار مطمئن شوم. ببینین true map میشه با چی؟ با یک. پیش از اینکه ما ایره ایکو کنم ما ایره بریک میکنم. خب اگر یک قسم استیتمنت داشتین که دو استرینگ وجود نداره، باز بریک چطور میکنین؟ ما دایرکت وریبل پرینت کردیم، باز ما استرینگ کانکتینیت میکنیم. متگی که میخوایم بریک لاین کی است بیار با این ترتیب کانکتینیت میکنیم. حالا اگر شما ببینین این مبدل میشه با یک چیزی که true است. ما فقط اینجا true انداختیم، اگر اینجا ما false پرتم ایرا ما ریفرش کنم میبینیم که برای ما چی را میگه؟ false. use of undefined constant false. assumed false. خب این به خاطر از اینکه false ما باید این قسم نوشته. حالا اگر ما ریفرش میکنم ببینین برای false value برای ما کدام آوتپوت نمیده. همین گپ میخواستم براتون بگم. اینجا کندیشنی که ما پیش نوشته کرده بودم که 50 کلان از 60 است، این نتیجه از این چی است؟ فالس است و برای ما فالس پیچ پی نشان نمیده. او مطلب مپ میشه با زیرو و زیرو که سو ویزیبل نمیکنه. این قسم خام داره. اگر ما این کندیشن رو ترو میکنم فرضاً میگم که 60 کلان از 50 است،
و بعدا رن میکنیم ببینین که همون یک برای ما آوتپوت میده. این قسم کمپریزن اپریتور را که ما استفاده میکنیم less than greater than equal to یا ریزلتش در شکل بولیان برای ما میآید true false یا 0 1 یا قسمی که پیش به هندل میکنه یک و یا هیچ مطلب هیچ همون 0 است مطلب نل ویلیو است که به اون مپ میشه که مطلب 0 که فالس است. بازی را ما در کنترل استیتمنت ها استفاده میکنیم فرضاً در اف و اف ال سوی گپا یا در سویچ استیتمنت ها یا در لوپا جایی که کندیشن ما کار داریم جایی که ما یک بولن ویلیو کار داریم به اون شکل ما را استفاده کرده میتونیم. خب سیو میکنم. این بازی از اپریتورها و دیگه اپریتورها را شما پرکتیس میکنین. بعضی چیزا که هستن وقتی کنترل استیتمنت ها را میخوانیم پرکتیس میکنیم. یا شما الریدی ارتمتیک اپریتور خود نهایت آسان هستن پرکتیس کردین. این دوتای شما براتون کردیم و این کامپاوند اسایمنت کامپاوند که سیر یک مثالش براتون بگیم. فرضاً اگر ما یک ویلیو دارم suppose $x is equal to 5 صحیح است. اگر ما در این حالت ای را ایکو میکنم ببینین که ویلیو ازی چند است. اول باید یک بریک لاین بگیرم تا که از لاین نو شروع شود. x مساوی میشه با دات چیزی که در دلار آف x است سوره برای ما باید ای دیسپلی کنه. حالا اگر ما ای را رن میکنم ویلیو x 5 است. خب اگر میخوایم که با x یک ویلیو اضافه کنم پس تا x ذخیره کنم چطوری کار کردن میتونیم؟ فرضاً ما میگم که با x دلار آف x فرضاً 5 اضافه شود 5 است و 5 دیگه اضافه شود که توتال چند میشه 10 و پس در کجای ذخیره شود در خود x دلار آف x مساوی میشه با این. مطلب اول وقتی که ما ایکوال اپریتر استفاده میکنیم اسایمنت اپریتر کی است هر وقت در اول طرف راست از ایوالویت میشه که بخشش است. ای که ایوالویت میشه ای چی میگه که x چیزی که x داره چند است 5 با 5 جمع شود 10 و کجا بعدنی که مکمل شد طرف راستی طرف چپی ایکوال ساین ما ایوالویت میشه. این آسان شود با پس با x. این کار اگر ما بکنیم و حالی همین استیتمنت رن کنیم بعد از این کار ببینیم که ویلیو x ما چند میشه 10 میشه. صحیح است. این یک شکل چیش است عادیش است که ما استفاده کردن میتونه. اگر می استیتمنت ما خورد میکنیم که دو بار x تکرار شده ای دو بار تکرار نشه مگر ما می کار انجام شود باز ما از کامپاوند اسایمنت استفاده میکنیم. یعنی چی؟ یعنی قسم که x plus equal to 5 این همی کار میکنه. یعنی چی؟ که x بگی قسم گفتم پیش از اینکه ایوالویت شود اول ای ایکوال شما ایگنور کنین چی کار انجام میشه با x 5 جمع میشه x جمع 5 که 5 جمع 5 انجام میشه بعدا ای ایگنور میشه و ای کار انجام میشه نتیجه هر چیزی که طرف آمده بود 5 جمع 5 10 میشه پس با x آسان میشه. ای کار اگر من رن میکنم ببینین همون آوتپوت برای ما میده. صحیح است. این را ما چی میگیم کامپاوند اسایمنت. همه قسم با ماینس کردن میتونیم با مولتیپلای با ماد با هر یکی دیگه. این را ما کامپاوند اسایمنت اپریتورز میگیم و با ادامهش کندیشنال استیتمنت ها داریم. خب این ویدیو زیاد طولانی شد. این را میجا بس میکنیم دیگه ویدیو از سر شروع.